دلگیرم از این خیابان‌های به فاصله پیوسته، این مسیرهای دور زده به نقطه صفر و میدان‌هایی که در ابدیت خود بی‌اعتنا به دلتنگی‌های پیچیده به شاخه‌های بی‌نهایت دهن‌کجی می‌کنند. دلگیرم از دوردست‌هایی که آسمان را به زمین می‌رسانند، اما گام‌های مرا از رد پای تو جا می‌گذارند و تو را گم می‌کنند زیر غبار شلاق ثانیه‌های پی در پی بر پیکر آرزوهای کبیریم. دلگیرم از آسمانی که صدای بارانش هم وزن نفسهای تو مشت مشت به شیشه بغضم می‌کوبد و پژواکش تا ابد در 4 دیواری سرم می‌پیچد، اما هرچه می‌بارد این آشفتگی‌های بافته به نگاه تو را از خاطرم نمی‌شوید. از زمینی که گرد است و به جای تو به خودش می‌رسد و از زمانی که متوقف نمی‌شود روی نگاه تو که من آشیانی بسازم فراسوی لبخندت، تماشاگر اندیشی در پلک زدنت. دلگیرم از بهاری که زمین و زمان را تولدی تازه می‌دهد، اما به قلم من که می‌رسد سال به سال کهنگی تلخ واژه‌های پنهان شده در دلتنگی را به رخش می‌کشد. به پاییزی که 1000 رنگ دارد، اما به دیوارهای اندیشم خاکستری خیال جامانده در تو را پاشیده است. من در دلتنگ ترین هزاره آفرینش وقتی که آفتاب پشت کوهستان خاکستری نگاهش را از زمین برمیگیرد دلگیر میشوم از پایان این جاده های فرو رفته به نفرین توازی و از 4 فصلی که به سمت این راه ها میخزد.